درود بر شما. چطور بچه اومدیم با تجربه من از دون 1 و 2 با هم بعد از چند سال، بعد از 3 سال، به خاطر که ما دون 1 رو دیدیم اینطوری بودم که آقا من راجع به یک اثر نصفه صحبت نمی کنم، و معلوم نبود اونقدر که به کجا میرسه و چی میشه و من خب چجوری بیام راجع به هم چیز صحبت کنم. 2 اومد اوکی now that's cool. راجع به خیلی چیزا میشه صحبت کرد. من فرست ایمپرشن این دوتا رو به دلایل خیلی مختلفی هی میپیچوندم و عقب مینداختم. امیدوارم این شکلی که میخوام راجع بهشون صحبت کنم خیلی حذف شده یا خیلی چیزطوری به نظر نیاد، به خاطر اینکه خیلی وقت گذاشته و خب وقتی من میخوام هندل کنم این رکورد رو ممکنه سری جاها بد در بیاد. دون خیلی اثر مهمیه و خیلی چیزا رو اینفلوئنس کرده، مثل مابیدیک و اون چیزایی که من بهشون میگم اثرهای کلیدی، اثر خیلی مهمیه. بین چیزایی که فقط من دوست دارم رو وارهمر 40K، آرمورد کور 6، مد مکس، گیم آف ترونز اگه اشتباه نکنم و 21 اسپیس آدیسی تاثیرگذار بوده. یعنی اصلا بقیه چیزا جای خودش، خیلی هم استار وارز دوست دارن و رو اونم تاثیرگذار بوده. حالا همه این چیزا که گفتم و ازشون اسم بردم رو همشون تاثیر مستقیم نذاشته، میتونست اون تم و ورد ویو باشه بعضیاشون، ولی خیلی هیوی تر الهام گرفتن و بعضی موقع هم کلا توی یک سری عرصه ها اینطوری که خب اولین نفری که روی این تم دست گذاشت فلانیه، از هر کس دیگه بیاد اون شخص رو نشناسه هم که اصلا امکان نداره، چون شما باید آرندیتون رو انجام بدید تا بخواید به اون پروسه دیولپ و ساخته برسید. قطعا اون شخصی که این کار رو اولین بار انجام داده میشناسه. یه الهام هایی گرفتن. همش چی مهمش میکنه؟ اصلا یه سری جاها اینجوریه دیگه، مثل زلدا برف آف دی وایلد و تیر آف کینگدومه. برف آف دی وایلد بهتره چون صرفا اول اومده. حالا البته شوخی میکنم، کلا المان های خیلی زیادی هست که بشه راجع بهشون صحبت کرد، چه فیلم باشه چه کتاب، ولی بحث زمانی واقعا مطرحه که این کی منتشر شده و چطور نویسنده حرفش رو زده. یکی تو جنگ جهانی اول جنگیده یا نجنگیده، توی اون بازه زمانی در هر صورت بوده، چطور داستانش رو نوشته. جنگ جهانی دوم یه نفر بوده، چطور مخصوصا اون تایمی که از هنر استفاده میکردن تا ملت رو هایپ کنن برن جنگ، این چه تاثیر آرتیستا میذاره. و کلا خیلی واسم جالبه که یک سری چیزای سیاسی و محدودیت‌های به خصوص مثلا سنسورشیپ و این چیزا باعث شده از اینور آرتیستا خلاقیتشون بزنه بالا و به شکل خاصی داستانشون رو پیش ببرن که یک سری جا هنوز قابل توجهه و اون پیچیدگیه شاید اون اصلا انقدر یونیک و لذت بخش کرده که فوق‌العاده‌اش میکنه. یعنی این آزادی عملی که الان یک سری جاها هست کریتیویتی رو کمتر میکنه که جای خودش جالبه. خلاقیتی که حالا دون نسبت به یک سری چیزای دیگه داشته یا من رو جذب میکنه یا حالا تمش و اینا، یک چیز ایکولوژیکال پیچیده‌ایه که چیزهای سیاسی و اون هیومن استراگل برای اگزیستنس و مسائلی مثل دین و این دو چیزها رو تو خودش به شکلی هوشمندانه جا میده که خیلی لذت بخشه. مثلا همین بخش ایکولوژیکال بودنش، آقا این اصلا یه اثر سایفایه، اصلا توش تکنولوژی خیلی پیشرفت کرده، ولی انقدر پیشرفت کرده که یه جا به ضرر مثلا امپرور در اومده و حالا امپرور جلوش رو گرفته و این یه داستان خیلی گراوندد تر رو درست درست میکنه تا به جای اینکه داستان در یک سطح واقعا گالاکتیک هست خیلی گراوندد باشه، تو به آدما به باوراشون و چیزهای مختلف توجه کنی. خیلی چیزا رو خوب نقد میکنه، روایت میکنه. مشخصا زیاد تو بحرش برید زیاد بحث هست که حالا کجا نبوغ داره، کجا یک سری خطا داره. مهم اینه که با یک تجربه خیلی مهم طرفیم و بازم میگم اثر کلیدیه که در هر صورت تجربهش حائز اهمیته و تا اونجا که میشه بهتره که راجع بهش دونست. اینکه کجا اصلا کسی فکر نمی‌کرده دون بشه ادپت کرده شو این حرفا جای خود دارد. گیم آف ترونز هم یه همچین وضعی داشت ولی خب 4 سیزن درست حسابی ازش در اومد. اصلا این صحبت که چی رو خود دون تاثیر گذاشته هم یک چیز خیلی پیچیده، یک سری جاها به خاطر اینکه یک صحبتایی هستش. مثلا یادمه اون زمان تو ردیت میخوندم عکساشون رو بعضی موقع دارم که آقا با هربرت که صحبت میکردن اینطوری بودن که تو چی خوندی، بعد طرف اینطوری بوده که خب ببین من راجع به فیوچریسم خوندم، اکولوژی میدونم، پالیتیکال ساینس، سایکولوژی، فیلسوفی، تاریخ فلان چیز، رومو دوست داشتم، هاپکین رو دوست داشتم، وبستر رو دوست داشتم، شکسپیر رو دوست داشتم. انگار دون بر همین چند جا اسم زلا رو ممکنه بیارم و آوردم جلوتر،
ببینید زله یک سری جاها واقعا اولین کارو نکرده، ولی چطوری تاثیرگذار اومده، همه اون چیزا رو کنار هم گذاشته و یک خلاقیت هم خودش داشته. یک حالت دایره المعارفه، یعنی از هر وری سراغش میرید میتونید یک سری المان‌های به خصوص رو توش پیدا کنید. و حالا اینکه حالا چی رو دون تاثیر گذاشته، چی خود دون رو چی تاثیر گذاشته، اینا رو اونقدر چیز نیست. فقط میگم که یه اسکیلی از قضیه داشته باشید و بدونید با چی طرفی. یه چیزی نیستش که خیلی قدیمی باشه و مثلا از خوندنش لذت نبرید، چون به خصوص اتفاقا در رابطه با آینده است. حالا چه به بهونه فیف باشه، چه به بهونه اون کاراکترهایی که با کاریزما یا پروپاگاندا یا هر آنچه که مثلا توی ما ایمپلنت کردن میان و ما رو کنترل میکنن و ما رو به چه نتیجه بدی میرسونن. یه چیزی که خیلی مهمه و نیاز من بگم اینه که من کتابا رو نخوندم و هنوز در حال تهیه‌شون هستم که بخونم. گلدن پف میخوام برم جلو، نمیخوام ببینم پسرش لگسی آقای هربرت رو چجوری ریده توش، اما گلدن پف بر من کافیه. نهایت دیگه همون 6 تا کتاب، بیشتر از اون من جلو نخواهم رفت. و کلا یکی از هدفام اینه که کلا فیلم ها رو برای کتاب تجربه کنم دوباره تا ببینم چقدر بیشتر خوشم میاد یا نه، ولی حسم اینه که با کتاب بیشتر لذت ببرم و مقایسه کتاب با فیلم خواهم رفت هیچ، بیشتر میخوام درگیر باشم باهاشون. اصلا مهمیه برام، چون فیلم یک سری جاها الان تو هر نسخه‌ای که ادپت شده از دون، چه 2000 باشه 2000 رو اگه اشتباه نکنم، چه 1980 خورده‌ای باشه از دیوید لینچ، چه این جدیده باشه از آقای دیویس، هر کدوم انگار یه المانی رو میس دادن. یعنی هر کدوم یک چیزی رو ادب نمی‌کنن یا بی خیال میشن، یه چیزی رو حالت جاه طلبانه بیشتر میخوان تو اثرشون جا بدن. و مشخصاً تو چه طرفدار کتاب باشی چه نباشی، وقتی هر کدوم دارن با یک اپروچی، با یک جاه طلبی، با یک ویژنی به اون سمت میرن، خب قطعاً این همه بحث راجبش هست که آقا چرا من از دونه یک متنفرم، چرا از دونه دو عاشقشم، یا چرا از جفتش متنفرم. این بحث های متفاوت نسبت بهش هست و من حقیقتا نمیتونم بگم این فرست ایمپرشنه. برای همین تا الان اسم فرست ایمپرشن نیاوردم، به خاطر اینکه این واقعا دیگه به معنای کلمه تجربه من از دون بعد از مثلا 1-2 ساله یا بیشتر. به خاطر اینکه من ریویو مختلفم خوندم و میتونم بگم که یه جاهایی با این آدما مخالفم، یه جایی با اون آدما مخالفم. با هیچ کدوم 100% نمیتونم مخالف و موافق باشم. دقیقاً خودم هم نظرهای خودمو دارم. اثر چیزیه، اثر قابل بحثی. خیلی کارا رو هیچ کدوم درست انجام نمیدن یا شاید اونجور و اونطور که باید. الان مثلا خود کتابم این وسط بحثه، چون مثلا شنیده بودم، هنوز نخوندم، صدرا خونده، مثلا باهاش صحبت می‌کردم این حرفو زدم که دونه دو رو می‌دیدیم و اینطوری که آقا اصلا کتاب دوم اصلا به خاطر این اومد که ملت خیلی بد برداشت کرده بودن یا اون ترو مینینگ کتاب رو نگرفته بودن که جای خودش قابل توجهه. به خاطر اینکه دون توی یک مجله به خصوصی که مربوط به ماشین بوده، درست یادم نیست، اینو خودتون ریسرچ کنید لطفا و رو حرف من حساب نکنید، ولی مثلا هیچ کی پابلش نمی‌کرده. مثلا فرض کنید 7 ایشیو، مثلا 7 جلد، نمیدونم چه جوری اینا پابلش میشه، بعد همه اینا جمع میشه در قالب یک کتاب که مثلا دون باشه، که بعد از اون به واسطه موفقیت این بازم ادامه پیدا میکنه، مثلا ادامهش میاد و به شکل مختلفی نمیشه میشه و یه جاهایی مثلا یه چیزایی خوندم که اینجا این چه کثافتیه. ولی بریم سراغ فیلم. آقا این بحثا رو ولش کن. اصلا چی باعث شد من دونه یکو دوست داشته باشم؟ یه سری جا نویسندگی کارگردان است. یعنی اینجوری که آقا من عاشق سینما و تصویرم، ولی احتمالاً بخاطر اینکه بلد نیست دیالوگ بنویسه. ببین من اینو بگم، کارهای دنیس رو من دوست دارم. خب سینماتوگرافی فوق‌العاده است. یعنی اصلا ماما میا. یعنی اگه بگم به سادگی بخوام من دونو بگم چرا دوست دارم و اگه بیخیال اون آنتی پرافیت بودنش و اینش و اونش و هزار تو گفته و زهرمار و تمش و همه این چیزا بخوام بشم، آقا صدا و ویژواله. یعنی واقعا کار خوب در اومده، ولی هرچند که پروسه کار و نتیجه در نهایت برام قابل احترامه، یک سری جا واقعا ضعیفه و داره کار خراب میکنه و اهمیت یک سری چیزا رو، به خاطر اینکه مثلا خود کتاب دون به خصوص اصلا خیلی اینر مونولوگ داره، بعد کاراکترها همینجوری تو ذهن خودشون دارن صحبت میکنن، بعد مثلا دیوید لینچ اینو تو کار خودش گذاشته، مثلا اون یکی نذاشته، اینجا که اصلا نیست و تو مثلا با میمیک صورتش و توجه کنی که مثلا این سری چیزا رو بفهمی، یا با یک سری شات‌های به خصوص. و خب تو اینطوری که یه نفر خیلی خوب میگفت این که مردم فیلم دونه یک و دونه دو رو مسترپیس و شاهکار خطاب میکنن به خاطر اینکه نشون میده چقدر تقاضا دارن واسه یه فیلم خوب. شاهکار نیست، خیلی خطا داره، قابل احترامه، ولی
و اینکه اینو انقدر دوست دارن نشون میده که سینمای خوب میخوان واقعا. چرا که نه، یعنی قشنگ یادم مثلا ویدیو میدیدیم که دون it's a wake up call for Hollywood، وقتش سینما درست شه. اصلا خیلی امید داشتن دون سینما رو نجات میده، یعنی تو همین عرصه سینما هم باز اثر مهمیه و باز داره یه هدفی رو اچیو میکنه که تا مدت‌ها ممکنه راجع بهش صحبت بشه. ولی خب مثلا این قضیه دیالوگی که میگم یه سری جا خوب در آورده کارگردان، اینطوریه که آقا من این داستانه رو چیدم واسه این طرف و میدونیم که اگر بازیگر من این انگشتر رو تو دستش بکنه چجوری بهش نگاه کنه، کجا تو دستش بکنه، یعنی چی، این کارو میکنه. بعد یه دیالوگ هم دوباره جلوش میذاره که همون چیزی که به تو نشون داده رو داره میگه. بخاطر اینکه چرا واسه اثری که اسلو برنه یا اسلو پیس دوست ندارم بگم، خیلی آروم و با دقت و ظرافت همه چی رو پیش میبره و همه چی باید درست سر جای خودش بگیره و جای توجه داره، خب این خطاها خراب میکنه دیگه. یارو پیش خودش میگه که پس من نیازی نیست به هر دیالوگ و به هر فریم توجه کنم. یا وقتی یه بازیگر آشغالی مثل زندایا میاری که مثلا طرف نمیتونه بازی کنه، اصلا خراب میکنه. و اینجوری خب من به چی دقت کنم؟ این بازیگری بلده، این اصلا کار میتونه در بیاره. یا همون کاراکترش که تو دونه 2 عجیب و غریب یه سری جاها بالا پایین میشن کاراکترها و یه کاراکتر دیولپر عجیبی توی مدت زمان کمی یهو طی میکنن انگار. ولی خب داریم راجع به دونه 1 صحبت میکنیم فعلا. یک سری چیزایی که همون موقع تو اثر دیده بودم اشاره میکنم، به خصوص سر دونه 1 که خیلی کوتاه‌تر بود، یعنی چیزایی که نوت کردم مثلا اونقدر توجه نکرده بودم. اینطوری بودم که نه که به فیلم توجه نمی‌کردم، اینطوری بودم که اوکی بذار اولا که فاکیت، بذار نسخه بعدی بیاد بفهمیم چه خبره. از اون طرف نیم ساعت مونده بود فیلم تموم شه، من تازه شروع کرده بودم، موقع وایس اولمو گرفته بودم. خب مشخصا اونقدر لذت نبردم، بخاطر اینکه یه سری ستاپ بود که پیافش فقط رفته واسه 3 سال بعد که تازه اونم اگه بیاد یا نیاد چرا. خب و حتی به نظرم از اون چیزاییه که وقتی دونه 2 که هیچی، دونه 3 هم بیاد و اون همه اتفاقا بیفته، اگه برگردی یقدر دوباره نگاه کنی شاید لذت نبری از نسخه اول. اونقدر هوشمندانه این سری چیزا رو کدت تو خودش نداشته باشه که وقتی می دوباره نگاه کنی عشق کنی. و خب چیز دیگه، یعنی اینا اومدن یک کتاب و 2 تا فیلم کردن و خب معلومه وقتی تو داری یه چیز نصف میبینی چیه. خب و اون موقع بیشتر خیلی از همین قضیه اذیت بودم که من باید وایسم واسه نسخه بعدی که حالا فاز کارگردان یهو نزنه یه چیز عجیب و غریب عوض کنه، اصلا دیالوگا تو نسخه 2 چطور پیش میره که باز حداقل بهتر در آورد. یعنی فاصله جواب بود. از اون طرف اون سیاست‌های پشت پرده هم هست، سیاست‌های پشت پرده که منظورم مثلا پابلیشر و وارنر برادرز که یه بودجه درستابی نمیداده و اینطوری بوده که آقا به جهنم، من بازم در سال پارت 1 میسازم. ولی اگه موفق نمیشد تو گیشه‌های این فیلم نمیمد ادامش. خیلی حرفه، خیلی زوره. تو خب فرض کن دونی 1 رو ببینی لذت ببری، اصلا طرفدار دونی و خب 2 نیاد، میخوای چیکار کنی؟ اصلا وست اف تایم اگه این کارو بخوای مستقبل دوباره ببینی. و چی بگم والا نمیتونستم یه سری جدیش بگیرم، صرفا یه پیش قضا خیلی خوب بود. خب چند بار میخوای پیش قضا خیلی خوب به من بدی، من یه جایی باید بیاد اون چیزه و لذت ببرن دیگه. و حتی اولش اینطوری بودم نکنه این فن سرویس استوری باشه که اینجوری که با این پوستر مزخرفش کل کست گذاشته رو پوستر، چیز بیشتر از این نمیخواد ارائه بده. ولی برعکس یه چیزی شد که ملت اینطوری بودن نکنه اتفاقا به خاطر بیش از حد فیفول بودن دنیز به کتاب فیلم خراب کنه. چرا؟ چون کتاب یه سری جایی ایرادایی داره، کارگردان قطعا میتونه ایرادا رو بگیره ولی دقیقاً همون ایرادا رو داره میذاره و هیچ تغییری توشون نمیده. خب اینم قابل بحثه دیگه. ولی باز به نظرم یه اثری همچین درگیری رو داشته باشه خیلی قابل توجه و جالب تره شاید تا یک سری درگیری که اکثر آثار دیگه دارن. و اون کسی که کتاب خونده قطعا تجربه متفاوتی با ما خواهد داشت، قطعا مثل کسی میمونه که الان وارهمر اسپیس مارین رو دور برفرض بازی میکنه و داستانش مثلا میدونه، خیلی فرق میکنه با اینکه نمیدونه و یه ساختمون میبینه اینجوری که خب این چیه، ولی اون کسی که میدونه این دادش میره رو هوا. یا یه دیالوگ انگار رندوم گفته میشه ولی اون اشاره به فلان واقعه تو کتابه و چیزهای مختلفی که مثلا فیلم داره و ریزه اثر رو داره براش کامل نگه میداره. مثلا یک ادپتیشن فیفوله ولی خب تو این چیزا اصلا متوجه نمیشی چون کتابو نخوندی. یه مقدار بیشتر همون درگیر بحث کارگردان و اینجور چیزا بودیم که آقا نسخه 2 چی میشه، امیدواریم خراب نکنه، چقدر میخواد اکسپریمنتال باشه و یه مقدار مثلا تاش این مسئله منجی بودن و اینجور چیزا. اوکی این چیزا بریم سراغ نسخه 2. فقط قبل از اینکه بریم من یه چیزی رو بگم.
دوست ندارم سوار روی چیزای پالیتیکال و دینی قضیه بشم اونقدر، به خاطر اینکه اصلا یکی از دلایلی که رکورد ویدیو دون انقدر عقب افتاد خب چیزای مختلفی بود، ولی یکیش این بود که من مغزم نمیکشه الان واقعا بیام درگیر سیاست و دین بشم که راجع بهشون صحبت کنم، درگیر اونا بشم که هر چی بگم یک سایدی رو به خودم گرفته باشم و در نهایت آخه نکتهش هم همینه، اون پیام است که مهمه و همون بحث است که اتفاقا باید بشه. که یادم اون زمانم که مثلا دونه دو اومد همینطوری بودن که آقا چرا مثلا کشور ما داره از این قضیه دفاع میکنه، اینکه خب ظهور مهدی داره آنتی مثلا کرایس آنتی پروفسی اینجوریه و با اینکه مردم مسخره میکردن انگار نفهمیده بودن. به نظرم آنتی ریلیجن بودن اصلا در اصل اتفاقا اینجا خیلی لذت بخش تره. کاری که هربرت کرده اینجا اصلا من یادم نخواهد رفت هیچ وقت اینو. میگه آقا پروفسی اتفاقا باید اتفاق بیفته تا بد بودن خودش رو نشون بده، نه اینکه رها بشه. اتفاقا در سرزمینی از گلها خواهد آمد ولی 63 بیلیون آدم مثلا باید بمیرن. واقعا مهدی بیاد دیکتاتوری به جنگ راه بندازه، همه مخالفانش رو بکشه و خب مشخصا شما میفهمین بده ولی اونی که باور داره میفهمین خوبه. خب پس هدفش رو اچیو کرده. ساوند دیزاین خیلی توی نسخه 2 واسه من قابل توجه تر بود، خیلی لذت بخش تر بود. سینماتوگرافی و اینا خب واقعا فوق‌العاده است دیگه. من هیچ کدوم از این دونا متاسفانه چون خیلی دوست دارم حس می‌کنم مثلا دون از اون اثرهای خیلی مهم تو زندگیم بشه وقتی کتابشو بخونم، ولی فیلم اینطوری نشد. جزء فیوریت هام نیست ولی دوستشون دارم، به خصوص دو، یک و حالا باز کمتر. یه چیزی که جلوتر نوشته بودم بعد اشاره می‌کردم اینه که وای تولکین بعدش میاد از دون یا فلانی بعدش میاد. خب سو وات عزیزان، شما سراغ هر چیزی برید یکی هست که باورهای شما یا اون چیزی که دوست داری رو ساپورت کنه یا نقض. و من میتونم این چیزو به خصوص پیدا کنم بگم ببین فلانی این 10 نفر که من اسم میبرم با این چیز موافقن پس تو هم موافق باش، یا بگم 10 نفر هم دقیقاً موافق نیستن تو بیا و نظر همه رو بشنو و نظر خودت رو فرم بده. در نهایت چیزی ثابت نمیشه با اینکه یک چیزی رو کسی دوست داشته یا کسی بدش میومده. واسه هم تولکین هم اصلا قابل احترامی. تو هر مدیوم و فرمی از هنر و فلسفه و خیلی چیزها راجع به این قضیه میشه صحبت کرد که آقا چطور کی با کی مخالف بوده، کی با کی موافق بوده. آدم‌ها مثلا اون کسایی رو دنبال میکنن که نظرهای خودشون رو ساپورت میکنن. اصلا بحث احمقانه‌ایه. آقا خود فرانک هم همین الان از متال راک بدش میاد. خب چیکار کنم الان؟ حالا اینو به خاطر این الان دارم اشاره میکنم که دراما و بحث‌های احمقانه حول محور هر اثری خیلی زیاده، ولی مثلا یه دونه رو من اون موقع خیلی راجعش صحبت کرده بودم دارم میگم که بگم من اون موقع مثلا درگیر این قضیه بودم به خصوص، برای چیز دیگه نمیدونم. ولی این تم و ورد ویوی که فرانک داره این خاکستری بودن که چه عرض کنم، این بد و بدتر دون رو من شخصا دوست دارم. حالا این سری ما به دون 2 رسیدیم و این دون 2 خیلی بهتر بود، یعنی خیلی چیزای بیشتری واسه گفتن داشت و همون موقع هم که مثلا نوشته بودم اینطوری بودم که اوکی وقتی پارت 2 کتابم بهش رسیدم مشخصا با چیزای بیشتری درگیرم که به چشم من خیلی اوکی بود. یعنی من این دفعه از فیلم لحظه که شروع شده بود مثلا داشتیم چیزهای مختلف رو می‌نوشتیم راجع بهش صحبت می‌کردیم. البته خب تاثیر اینم هستش که هرچی جلوتر اومدیم بیشتر من اون پروسه فیلم دیدنم عوض شده، اونم هست. ولی حالا دو تا از بیشترین چیزهایی که لذت بردم در کنار ساوند دیزاین و سینماتوگرافی اینا همون مشخصا مسئله پروفسی و سیاست‌ها و اینجور چیزا بوده. بدبخت بودن این آدمایی که این همه آب دارن ولی دارن نگه می‌دارن مثلا لیسان الغیب. یکی خود کمدی همین قضیه، یعنی وجود کاراکتر این شکلی رو من خیلی دوست دارم که اول کمدیه بعد به یه نقطه به خصوص به بعد ترسناک میشه یهو که این سطح از فیف و این چیزا یهو میاد جلوی چشمت. تو از اول همچین کاراکتری بوده ها ولی صرفا داشتی ایگنور می‌کردی یا کم توجهی. خوشم میاد از کاراکترایی که بعضن یادآوری میکنن ببین نگاه نکن من الان دارم چطور نشون میدم قضیه رو به تو، خب نگاه نکن چه کاراکتری رو داری دنبال میکنی، این ویلنه. خودت یه قدم بیا عقب، همین کاراکتر رو بذار تو شرایط مختلف و در نظر بگیر چیزهاش رو. این داغونه، نباید حتما اون فرصت دستش بیاد که خودش نشون بده و برای تو ترسناک بشه. این کمدی رو داشت، این کمدی رو داشت که یارو میگفت من پیامبر نیستم، همینجوری که نه تو پیامبری، لیسان الغیب لیسان الغیب، و اون ترسناک بودنش هم هنوز حسش مونده و خیلی لذت بخش. بعد مثلا چند تا چیزی که نوشته بودم استاپ سایناش بوده، یه سری فیک استاپ ساین در است که اونا رو کچ کرده بودن و خوشم اومده بود که ایول مثلا اینجا داره به صدا زمین گوش میده و میگه خواهر، تو میشه خودت میگه اوکی زمین خواهرشه یا کرم ها منظورشه. بعد میفهمی مثلا خود اثر به تو میگه که بچه مامانه است و این میشه یه فیک استاپ ساین که بیشتر از این فکر نکنی راجع به این قضیه، در صورتی که اصلا خب دون همین اون تکنولوژی بوده و اینا اینطوری بودن که اوکی فاک تکنولوژی ما خودمون ایوالو میکنیم، ما خودمون مثلا خودمون رو بهتر میکنیم و خودمون رو با یک سری چیزا ترکیب میکنیم با این حرف. حالا امیدوارم اسپویل عجیب غریبی نکنم، حس میکنم تقریبا مشخصه. مثلا تو اینو میفهمیدی حداقل اوکی 4 تا فورشادوینگ داره، 4 تا چیزی داره که من دفعه بعدی که مثلا دون مسایا رو ببینم برفرض شدم چایلد اف امپرور هر چی بیام ببینم مثلا
که قطعا نمیام، فکر کنم دون مسایا بیاد تمام میام دوباره ببینم خیلی بیشتر لذت میبرم. و این دقیقاً حرفام میرسونه که یک چی نداره که دو داره، حتی واسه اثرهای بعدی، نه فقط خودش. و کلا حالا نمیخوام یکی یکی همه این چیزای ریزو بگم، حرفم اینه نسخه 2 چیزای بیشتری واسه توجه داره و همین رو نوشتم. نسخه 2 بیشتر فرصت داده بود راجع به یک سری چیزا، از اون طرف چون خیلی چیزا رو خودش جا داده بود یه سری جا کم آورده بود، ولی این چون فضای میموند باعث میشد که از نظر سینماتیک هم تجربه بهتری و لذت بخش تری بشه، چون یه ایموشنال کانکشنی هست، یه درگیری هستش که تو چیزها رو دنبال کنی. راجع به چیزهای مختلفی نوشتم، کمدی باشه، بیوتین هارره باشه، راجع به اینکه با فرمنها عملا دارید بهترین فیلم اساسین کریدی رو میگیرید، هرچی با یک کالچر بیشتر آشنا بشی جدا از کنترل کردنش راحت‌تر میتونی از بین ببرید و خیلی راجع به تم و اینجور چیزا بیشتر صحبت کردم. البته به کمک صدرا هم بود، چون صدرا کتابا رو خونده بود، بر همین حداقل موقع تجربه نسخه 2 این صحبت کردنه خیلی لذت بخش تر میکرد قضیه. و اینکه چرا کتاب مهمه، آقا جنگ سرد این اتفاق افتاده، اون زمان اینطوری بوده فلان بیسار. و میگم فقط نسخه 2 نبود که این کارو کرد، ولی فهمیدن اهمیت دونه 2 و اینکه ایول واقعا خفنه بلند داد که بیل رو بگیرم دستم شروع کنم به شخ زدن و دیدم بعد چه خبر. پس کنن نه انقدر چیز میز نوشتم، قرار بود خیلی سرم کامل کنسل کنم ویدیو دون رو و شاید بهتر بود این کارو میکردم و یهو 11 شب زد به کلم بذار مثل وینلند درست کنم. حالا یه سری سرتیت میگم که خود مخاطب بره با اونا مثلا اثر رو مقایسه کنه و اون تجربه کلیه رو برسونه، چون میگم اصلا نظرهای خیلی متفاوتی هم راجبش هست. اینطوری بودم که بذار من حداقل دونو دوست داشتم مثلا راجبش صحبت کردم، یه سری جاها یه تجربه کلی ازش بدم، یک سری جاها هم میگم با نظرهای مختلف، هم مخالفم هم موافق و این قضیه حتما بد بودن کتاب یا اثر رو نمیرسونه که کلی نظر میکس نسبت بهش هست، به خاطر اینکه یک سری اتفاقایی که توش میفته اکستریمه، یک سری ورد ویو رو خب قطعا کلی آدم قرار باشه مخالف باشن، ولی به خاطر بزرگ بودن اثر باهاش درگیرن و خب اون نظرها رو پابلیکی میتونن بگن دیگه، میدونید. و بازم میگم اون قضیه استیلگار و این بیلیفی که داره و دقیقاً همه چی اون شکلی که پروفسی سایز میگن اگه اشاره نکنم شده اتفاق میفته، اونش خیلی چیز بود. کلا این چیزای این شکلی بعضی موقع خیلی لذت بخشه، این شعارهای لیسان الغیب in the name of فلان بریم این جنایت ها رو بکنیم for the emperor، این چیزا بعضی کلوز مایند بودن یک سری کاراکترها و اون میساندرستندینگی که اتفاقا بعضی موقع ازشون هست لذت بخشه. که آقا تو وقتی یک اون فاز جیولوژی آف مورالیتی اگه شما نکنم از نیشه که بهش هم اشاره کرده بودم قبلا، اسمش رو یه بارم اشتباه گفتم توی ویدیو دیگه، فکر کنم الان دارم اشتباه میگم، امیدوارم کار نکنم. اسلیو مورالیتی و دنبال کردن باورهای یک نفر، چطور میتونی یک سری خطا توی این قضیه داشته باشی، این حرفا خیلی لذت بخشه. و دوباره راجع به این چیزا نوشته بودم که اگه دون مسایا هم بیاد بازم فکر نمی‌کنم نسخه یک واسه من بهتر کنه، که اوکیه ستاب خوبیه، ولی خب خیلی ستاب فیلم ها، ستاب سیزن های خاصی رو میتونم اسم ببرم که تن آدمو مورمور میکنن، انقدر چیزای خوبی تو خودشون جا میدن و هنوز اسلو برنن، هنوز اتفاق عجیب و غریبی توش نمیفته، ولی خب اوکیه. و از اون طرفم یه چیزی که مثلا نوشته بودم اون موقع بیشتر درگیر بودم سرش این بود که آقا نمیشه یه چیزی بیاد فصل اول از عمد بد باشه یا نصفه باشه، فصل دو چون خیلی قطعا بهتره حالا کلی بهش بیشتر و الکی کردیت بدی، بیش از حد این کارو بکنی، ولی نه واقعا بهتره و راضی کننده است. من گند زدم، یه چیزی که نیاز اشاره کنم اینه که گند زدم، آقا گند زدم. من باز دوباره متن ویدیو و شکل اینکه چطور یادم بیاد یا وایسامو گوش بدم چی بنویسم پیچیده و عجیب غریبی شد. الان یه سری جا نمیدونم چی جا انداختم چی نه، ولی امیدوارم یه تصویر به نسبت کاملی رو بدم از قضیه. خب خیلی چیزا هست که من همین الان میبینم نوشتم ولی مثلا بهشون اشاره نمیکنم. مثلا آقا من به پیسینگ اعتراضی نداشتم، اینطوریام سرعتش اوکیه، راجع به تک بودی بودن کاراکترها و اینکه اون موقع می‌خواستم یه ویدیو مجزا فقط واسه این شکل کاراکتر رو درست کنم، دیوان آرکیتایپ مثلا خیلی بیشتر نوشته بودم، مثلا مقایسه کنم کجا بهتره یا بدتره، کجا باید ژنریک باشه کاراکترها که آدینس بفهمه چه خبره باهاش جلو بیاد، که برعکس میشه یه سری جا هدفش اچیو نمیکنه. اوورهای دیگه کم کم نمیتونم صحبت کنم، عذر میخوام. حالا خیلی چیزا بماند که باید بگم، اوورهای بودن بماند، ادیت و کات‌های بد بماند، همون قضیه بیش از حد فیفول بودن و این خطاهایی که با خودش میاره، پروسه دیولپ کاراکترها
خیلی چیزها بماند. یه سری جاها دون انگار میگم حالا اپروچ هر کارگردان فرق میکنه، ولی انگار یه انیمیشنی که هدفش صرفا انیمیشنه، پویانماییه و همچین چیزی برای دون حس میکنم که عجیب غریبه. میگه به خاطر چی؟ حالا من اینو تو چند تا ویدیو مختلف مثال زدم، ولی چون حدس میزنم یه سری فقط بخوام ویدیو دون منو ببینن، مثلا اینو میگم. مثلا کسلوانیا تو صنعت گیم خیلی گیم مهمیه. مثلا اگه اون زمانی که کسلوانیا میمن، مگامن میمن، یه سری از این گیم‌ها دیگه الان بین رفته، اصلا ژانری واسه خودش چیز نکرده، ولی کسلوانیا نه تنها ازش مترویدونیا در اومده، بلکه اون گیم‌ها رو شما هنوزم بازی می‌کنید، یه گیم مدرن دارید بازی می‌کنید، فوق‌العاده است، آل تایم، اصلا تاثیرگذاریش اصلا نمیشه زیر سوال برد. و خب وقتی مثلا این انیمه‌شو من رفیقم می‌بینه میگه اصلا واسم مهم نیست یا اصلا نمیفهمم چی به چیه، یه حس عجیبی داره. نسبت فاینال فانتزی 7 ریمیک اینترگرید هم همین بودم یعنی حس می‌کردم آیا میشه یه طوری باشه که مثلا فاینال فانتزی 7 خیلی اثر مهمیه، آیا میتونه این اون مهم بودن رو نشون بده؟ یعنی نه اینکه دوباره تاثیرگذار بشه اصلا به همون حد، نه اینکه یک بار دیگه انقلابی باشه، ولی میتونه نشون بده چقدر اثر مهمیه. و حس میکنم مثل جا دون اینطور نیست، ولی خب نمیدونم، قابل احترامه، همونطور که جوتر گفتم شاهکار نیست، دوستش دارم، یه سری جا حقش رو ادا نمیکنه به خیلی چیزها، یا شاید من دارم سختگیری میکنم و نمیدونم به کدوم ایرادا اشاره کردم نکردم، راجبش تعریف کردم. حس میکنم فعلا کافیه تا بعداً دوباره روشون دست بذارم، حالا باید ببینم چیکار میکنم. اینکه چقدر به فیلم ها سخت بگیرم یا نه، من از موقعی که نسخه اول دیدم نگه داشته بودم برای کامل شدن تریلوژی، و تازه بعد اون خوندن کتاب ها و سورپرایز شدن از اینکه مثلا چقدر چیز میز از دست دادم، کجا بدتر بوده یا بهتر. سر همین میگم یه حس بدی دارم سر این ویدیو، امیدوارم ویدیو کامل در اومده باشه، یه تجربه کامل تری رو ازشون داده باشم، چون فکر کنم تو آشغال ترین ها هم راجع به دون هیچ وقت من صحبت نکردم، ولی میدونی خب یه جوریه دیگه، یعنی درست کردم فعلا خوبه، ولی با این دید فعلا اوکیه که مثلا یک تجربه کلی بدم، یک تجربه‌ام از اون فیلم، از اون سینما رو فعلا بدم، نه از اون ورد ویو طرف سیاست و دین ها. چون میگم مثلا واسه خودم دون مهمه و میخوام بیشتر باشه وقت بگذرونم. اصلا یکی دیگه از دلایلی که مثلا نمیخواستم راجع به دون صحبت کنم این بود که نمیدونستم به خودم این اجازه رو بدم که آقا یه اثر نصف نیمه که کامل نشدم نقد کنم یا نه، اصلا چه راه حل و نتیجه های مختلف رو میتونستم بگیرم با دیدهای مختلف. و فعلا این مسیری که برای این ویدیو انتخاب کردم اوکیه. و خب میگه چیه، ما یه سری جاها عمل تفکیک سازی رو انجام دادیم، برفرض گفتیم این بازیگر بده، این خوبه، این سکانس خوبه، این بده، این خوبه، فلان بیساره، ولی کلیت قضیه یه سری جا در نیامده باشه یا من یه سری جا خطا داشته باشم یا ساعتی که کتابه چقدر خوبه چیز دیگه. میگم من حتی حس میکنم آقا کتاب قراره تجربه فیو من باشه، فکر میکردم فیلمم همین باشه، برای همین یه سری جا اینا رو بیشتر از این و فکر میکنم تا آخرش هم همیشه همین باشه. هر بار که دون مثلا ادب بشه یه بخشی از قضیه باشه که داره میس میشه یا بیشتر ایمبریس میشه که جذابیت خودش رو نشون بده. یعنی چیزای زیادی داره که رون دست بذاری بعدش بگی خدا نگهدار. اصلا شاید فایت کلاب توری به قول یک سری انیمه توری باشه مثلا بهتره، چون کتاب تو دائما داری صدای ذهن کارگرا رو میخونی، ولی خب اینجا اینطور نیست. باید ببینیم که چی میشه حالا و قطعا با هر اپروچی که هر ادپتیشن داره مشخصا کسایی هستن که راجع به هر بخش قضیه یه طور صحبت کنن، دوست داشته باشن یا نه. حداقل حس میکنم اپتیمیستیک ترین حالت ممکن اینه که بگم هر کسی یه جور به تصویر میکشه حداقل اون چیز رو ریسکش رو میکنه و همین یک چیز مثبته، همین خیلی خوبه. میگم من خیلی ساده بخوام بگم، من این دون و تمش و همه چیشو صدا و تصویرشو دوست داشتم و چیز دیگه نمیمونه. تمام. نظر شما راجع به فیلم دون چی بود؟ کتاباش رو خوندید یا نه؟ شما چه چیزهای به خصوصی رو بدتون اومد یا خوشتون اومد؟ شما چند تا از ادپتیشن ها رو دیدید؟ و اگه هر چیز به خصوصی رو میخواید بهم بگید تو کامنت ها، لطفاً یه هیوی اسپویلر بزنید. اگه هیوی اسپویلر بود فقط میگم تو کامنت ها نظر رو بگید، هر چقدر طولانی بشه اوکیه. اگر که از یوتیوب هست شد، دیسکورد، تلگرام این برابر هست، واسه من مهمه که کامنت رو بزنید. چیز دیگه نمیمونه. همین، دمتون گرم و شب و روزگار خوش.